این چه ورزشه؟ من اصلا نمیتونم رو زمین بخوابم. ببینم تو چرا امشب اینجا موندی؟ چرا نرفتی خونت؟ به فکر پسرت هم نیستی نه؟ چی کار میکردم؟ به خاطر توئه که من الان تو این وضعیتم خانوم. ستار پیام داد که نمیتونم بیام. دیر شده همونجا بمون. منم علاقه ندارم به جای خونه و اتاق خودم تو اتاق کوفتی تو بمونم. میگم آبجیا بده. داداش ستار این روزا خیلی سر شلوغه ها. پای زن دیگه ای در میون نباشه. به خدا شانس آورده یکی مثل منو پیدا کرده. مگه دخترها دیوونن که به همچین آدمی رو بدن؟ ولی دخترم انقدر خوشبین نباش که یه روز تعجب نکنی مثل آزرا. مامان جان، شاه میره مدیر بانک و با سواد و تحصیل کرده کجا؟ ستار دیپلم گرفته کجا؟ ولی درآمدش خوبه. مغازش همیشه پرفروشه. واسه هر زنی میتونه یه زندگی راحت فراهم کنه. اونم با اون ریخت و قیافه. دخترم ناراحت نشیا، ولی من اونو به خاطر قیافه زشتش برات انتخاب کردم. آره مرد باید زشت باشه که قدر زن خوشگلشو بفهمه، ولی بازم باید حواست باشه. بالاخره مرد دیگه. ای بابا، اگه باید حواسم به همچی مردی باشه، پس چرا با یکی بهتر از این ازدواج نکردم؟ راستی مامان، این خاله چرا تا حالا نیومده دنبالم؟ فعلا که داره اشکای مادرشو پاک میکنه، ولی 2 روز دیگه عقلش برمیگرده سر جاش. آره، اونا فکر کردن چون برادر ما زن دوم گرفته مام کوتا میاییم. میگم آبده، تو یادته چطور مادر شوهرت مجبور شده بود بیفته جلوی پام؟ آره، دخترها اگه تو خونه خودشون خوب زندگی کنن، باید خونه شوهرم خوب زندگی کنن. آره، باید بهش احترام بذارن، وگرنه خونه باباشون میموندن. بهتر از اونجاست که. آره به خدا.